مشکله. اینطوری نیست که شما هر حدیث را بفهمید. شما بعضی حرفای ما را میفهمید، بعضی حرفای ما را نمیفهمید، معنایش متوجه نمیشوید. اگر متوجه نشدید تو تکذیب نکنید، بگید دروغه، حدیث دروغه. کافی بله، کافی نه. دست آقای قزوینی اگه این حدیث رو بدید، برای شما اول کاری که کتاب شریف کافی را قصابی میکنه. ما نه کافی همش صحیح نیست. کافی روایت ضعیف دارد، روایت مجهول دارد، بعضی روایتش صحیحه. اونایی که ولایت فقیه را ثابت میکنه اونها صحیحه، بقیه‌اش صحیح نیست. قزوینی، شبکه ولایت، مکارم شیرازی، اینها چون خودشان نادان و جاهلند، اصول دین را بلد نیستن، آدم یک حدیث را نفهمید تکذیب نمیکنه. من میگم من نمیدانم معنایش. معنایش نیست که حدیث دروغه. یک کسی راستگو را نقل کرده، گفته این کتاب را من می‌نویسم، احادیث آل محمد علیه السلام را جمع آوری میکنم. از راستگویان جمع آوری کرده.